میخوایم متریال آب رو درست بکنیم و من اینجا یک صحنه دارم که یه توپ دارم وسط صحنم و یه پیرامون که چند تا صفحه است. یه صحنه ساده است که متریال ساده شطرنجی بهش دادم و دو تا نور پهن و باریک سرد و گرم در دو طرف توپ هم هست و یه نمای کلوز از توپ هم دارم برای اینکه بتونم بهترین جزئیات رو از متریالی که بهش میدم رو ببینم. برای ایجاد متریال اولین کاری که میکنیم این که صفحه متریال ادیتور رو باز میکنیم با زدن دکمه M و اینجا راست کلیک میکنیم و از بین متریال ها قسمت ویری یک متریال ساده ویری MTL رو انتخاب میکنیم. دابل کلیک میکنم روی تصویرش و تصویرش رو بزرگتر میکنم و با دابل کلیک روی اسمش قسمت آبی رنگ تنظیماتش رو میارم تا بتونم تغییرات رو اعمال بکنم. برای اینکه بتونیم که متریال رو به صورت زنده ببینیم من این متریال حاضر رو اسین میکنم توی صحنم روی توپی که داشتم و فریم بافر رو روشن میکنم تا با رندر اینتراکتیو بتونم ببینم که به صورت زنده چه تأثیراتی رو روی متریالم اعمال میکنم. خب اول از قسمت دیفیوز شروع میکنیم و برای دیفیوز من رنگی رو انتخاب میکنم که یک رنگ نرمال برای آبی باشه. رنگ نرمال برای آب باشه. این رنگ باید پیرامون رنگ آبی و سبز انتخاب بشه. برای مثلا دریا یک آبی تیره، برای رنگ مثلا آب رودخونه یا برکه یه مقدار تمایل به سبز، برای آبهایی که برای حوض هستن یا استخر هستن یک آبی روشن‌تر، برای آبی که توی لیوان هست تقریبا هیچ رنگ خاصی رو انتخاب نمی‌کنیم، فقط یه رنگ خنثای تیره رنگ. من اینجا یک رنگ آبی تمایل به سبز رو انتخاب میکنم. سعی میکنم کمی هم تیره باشه و رندر اینتراکتیو هم فعال میکنم تا ببینیم که چه اتفاقاتی میفته روی متریالمون. توی قسمت رفلکت چون آب معمولا یا در تکاپو هست یا اون سطح صاف خیلی صیقلی رو نداره، رنگ رفلکت رو کاملا سفید نمی کنیم و یه مقدار قبل از سفید یک توصیه خیلی روشن رو نگه می‌داریم براش. تیزی یعنی گلاسینس رفلکت رو هم کمی پایین میارم که مثلا اینجا من عدد 8 رو در نظر دارم برای اینکه بتونیم که حالت آینه‌ای تری از آب رو دریافت کنیم میتونیم این رو عدد مثلا 9 یا بیشتر تغییر بدیم، ولی من برای آبی که در نظر دارم مثل آب مثلا رودخونه یا آب راکت 8 رو در نظر میگیرم، 8 رو در نظر میگیرم. تیک فرند رفلکشن حتما باید روشن باشه چون متریال آب فلزی نیست و رفلکت اون با زاویه گرفتن از سطح آب بیشتر میشه، بخاطر همین این تیک باید روشن باشه. ولی این رفلکتی که روی آب هست، روی این سطح الان ایجاد شده مناسب نیست. این لاک رو برمیداریم و این عدد رو تغییر میدم به 2 چون سطح آب معمولا رفلکت بیشتری داره نسبت به سطوح دیگه، تا اینکه این سطح رو رفلکتاش بیشتر بشه و بیشتر خودشون نشون بدن. میام پایین تر تو قسمت رفرکت یعنی گذر نور از متریالمون، باز هم چون میخوام من یک متریالی کدر داشته باشم این رو کمی قبل از سفید دوباره نگه میدارم که مقدار کدر باشه نسبت به پشتش. همینجا هم توی تستش میتونیم ببینیم که سفیدها یا حتی سیاهایی که داخل توپمون قرار دارن کمی کدرتر و تیره تر از شطرنجی هایی که پشتش قرار دارن هستن. خب
اگزیت کالر رو توی این متریال روشن نمی کنیم، چون عموما شکست نوری که بتونیم از کنار یا از بغل آبجکتمون رو ببینیم وجود نداره، چون آب همیشه معمولا خودش هست و هیچ بریدگی توش دیده نمیشه. تو قسمت فاگ ما میتونیم که رنگی به آب بدیم که وقتی داریم پشت آب رو میبینیم با یک رنگی باشه، یعنی آب خودش یک املاحی توش داره که ممکنه که باعث بشه که آب کدرتر و رنگی‌تر دیده بشه. اگر آبتون آب زلال باشه لازم نیست این قسمت رو دست بزنیم، ولی اگر بخواین که آب رنگ داشته باشه فاگ کالر رو میتونیم رنگ بدیم بهش. من اینجا باز دوباره از رنگ دیفیوزم کمک میگیرم، کپی میکنم و میام توی فاگ کالر پیست میکنم. میبینیم که خیلی شدت زیادی داره. اول خود رنگ رو یک مقدار روشن‌تر میکنم تا تاثیرش کمتر بشه. بعد عددی که اینجا دارم رو تغییر میدم. فاگ مولتیپلایر یه عدد خیلی پایین در نظر میگیرم که یک مقدار روشن‌تر باشه. نظر من بازم زیاده، میتونم دوباره یک مقدار کمترش بکنم. الان این به نظر من بد نیست، این مقدارم اینو میتونم روشن‌تر بکنم که تاثیرش کمتر بشه و چیزی که من میخوام رو، مطلوب من رو به من بده. خب ما الان رنگ و سطوح حالا شفافیت و انعکاس آب رو داریم. برای اینکه بتونیم یک موجی بهش اضافه بکنیم، الان این برای آبهای خیلی راکت و خیلی ساکن استفاده میشه. مثلا آبی که توی لیوان هست، البته باز آبی که توی لیوان باشه باید گلاسینس کمتری داشته باشه تا شفافتر باشه. این عدد رو به 1 میرسونم. ببینیم حالا آب توی لیوان برای مثلا این خیلی بهتره. اونطور من میخوام یه آب در تکاپو و تلاطم داشته باشم، بخاطر همین دوباره برمیگردم روی 8 و میام پایین تر توی قسمت مپس بامپ رو چک میکنم ببینم که چه عددی رو داره. برای اینکه بتونم بهش موج و یا اوجاج سطح آب رو بدم، یک راست کلیک میکنم و از قسمت مپ ها قسمت جنرال نویز رو انتخاب میکنم. دابل کلیک کنیم تصویرش بزرگ شه و از این نقطه خروجی اختصاص میدم به بامپ. همونطور که میبینی این مپمون نشست روی قسمت بامپ و تاثیرش رو مستقیما اینجا میبینیم که چه اتفاقی میفته. میام داخل تنظیمات قسمت نویز که من ایجاد کردم، میبینید که حالت رگولار یه حالت خیلی نرمی داره که خب برای آب مناسب نیست. من فراکتال رو انتخاب میکنم برای اینکه یک سطح دود مانندی داره و بیشتر برای کار سطح آب مناسب تره و البته سایز خیلی بزرگی داره. این سایز رو هم کم میکنم، مثلا عدد 5 رو انتخاب میکنم تا ببینم که چه اتفاق میفته روی تصویرم. البته میدونیم که این برای هر کار ممکنه که متفاوت باشه. عدد رو به 3 تغییر میدم تا ریزتر بشه بافتم. به نظر من این سطح مطلوبه، فقط بامپش یک مقدار زیاده. ما میتونیم که نسبت به آبی که داریم یا صحنه‌ای که داریم رندر میگیریم میزان بامپ رو بالا پایین بکنیم تا میزان اعوجاج آب بیشتر یا کمتر شه. مثلا من اینجا میام دوباره در قسمت تنظیمات متریالم و بامپ رو به عدد 10 میرسونم تا ببینم که چه اتفاقی میفته. اینجا میبینیم که خیلی سطحش آرومتر شد و بامپش کمتر شد. حالا من میخوام یه مقدار دیگه بیشترش بکنم، یه عدد 20 برسونم و به نظر من مطلوب هست متریالی که من در نظر دارم و میام بالاتر برای اینکه آخرین تنظیمی که میتونم متریال رو
خیلی واقع گرایانه تر بکنم، ریالیستیک تر بکنم، اون رو اعمال بکنم. تو قسمت رفرکت از همون ابتدا که داشتیم کار میکردیم یه قسمت هست به نام اب نامبر. اب نامبر باعث میشه که نورهایی که تو صحنتون استفاده میکنین در داخل متریال هایی که این تیک رو روشن میکنیم توشون مثل منشور بشکنن و به چند رنگ مختلف تجزیه بشن. و اینجا مشخصه که نور شکسته و داره پخش میشه توی سطح آبمون و خیلی متریال واقع گرایانه‌تر و دقیق تری به ما میده. حالا اگر من این رندر رو قطع بکنم و یک رندر سطح، من ویدیو رو موقتا قطع میکنم تا نتیجه رو نشون بدم. خب حدوداً 20 دقیقه از رندرمون گذشته و میخوایم ببینیم که چه ویژگی‌هایی پیدا کرده کارمون. همونطور که میبینین یه انعکاس‌های خیلی خوبی اینجا شکل گرفته از نور باریکمون، از نور پهنمون و وقتی از روی گویمون زاویه پیدا میکنیم انعکاس‌ها بیشتر میشه. این به خاطر همون دیگه فرنل رفلکشن هست، به خاطر عددی که دو کردیمش توی این قسمت و اینکه این برجستگی ها و نورایی که روشون هست و جاهای خیلی ریزی که رنگا تغییر پیدا کردن رو میتونیم ببینیم و شکست نور که اتفاق افتاده باعث شده که کار ریالیستیک تر به نظر برسه. حالا این یک مقدار افکت داره روی کار. رندر اصلی هم همین هست و همون ویژگی ها رو میتونیم ببینیم.